تا حالا شده برای خرید یه وسیله گران قیمت کلی پس‌انداز کنی و بری بخریش، ولی بعد از مدتی وقتی خراب شد و رفتی به صاحب برند اعتراض کردی، با تکبر بهت میگه برو بابا تو اصلا از این چیزا سر در نمیاری. این دقیقاً اتفاقی بود که برای یه تعمیرکار باهوش به اسم فروچیه افتاد. اون روز فروچیه تحقیر شد، اما همون تحقیر باعث شد ماشینی بسازه که امروز خواب را از چشم غول‌های دنیا گرفته. امروز میخوام داستان تولد لامبورگینی رو براتون تعریف کنم. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. داستان ما از سال 1948 شروع میشه. ایتالیا بعد از جنگ جهانی دومی کشور مخروبه بود. فروچیه لامبورگینی که مکانیک ارتش بود برگشت به خونش توی دهکده چنتو. اون هیچ سرمایه‌ای نداشت، اما یه چشم فنی فوق‌العاده داشت. اون دید که کشاورزها به شدت به تراکتور نیاز دارن، ولی هیچ کارخونه باز نیست. فروچیه شروع کرد به خریدن موتورهای دیزلی تانک‌ها و کامیون‌های سوخته انگلیسی و آمریکایی که کنار جاده‌ها رها شده بودند. و با نبوغ خودش ایشون این قطعات اوراقی رو با هم ترکیب کردن و اولین تراکتور خودشون رو وارد بازار کردن. این یعنی استفاده از زباله برای ساختن ثروت. در عرض 10 سال لامبورگینی شد یکی از بزرگترین تولید کننده های ماشینالات کشاورزی در ایتالیا. پول زیادی به دست آورد و مثل هر آدم ثروتمند دیگه رفت سراغ ماشین های پرسرعت. اون یه فراری مدل 250 جی تی خرید، اما به جای کار میلنگید. هر چقدر فروچیه ماشین رو تو پیست گاز میداد برای رانندگی، کلاج ماشین داغ میکرد و میسوخت. او چندین بار ماشین رو برد تعمیرگاه مرکزی فراری، اما هر بار که ماشین تعمیر میشد با یه فاکتور سنگین برمیگشت و مشکل حل نمیشد. اینجا بود که رگ فنی فروچیه بالا زد و تصمیم گرفت خودش دل و روده موتور رو بریزه بیرون و خودش تعمیر کنه. فروچیه گیروبکس فراری رو باز کرد و چیزی که دید خیلی عصبانیش کرد. اون متوجه شد کلاجی که فراری توی این سوپرکار گران قیمت گذاشته دقیقاً همون کلاجیه که شرکت بورگنبک برای تراکتورهای معمولی میسازد. یعنی فراری داشت همون قطعه صنعتی ساده رو با 10 برابر قیمت به اسم تکنولوژی مسابقه‌ای به خورد مشتری میداد. فروچیه فهمید که فراری فقط داره پول برندش رو میگیره. اون قطعه رو برداشت و مستقیم رفت به سمت دفتر انزو فراری. ملاقات این دو اصلا دوستانه نبود. فروچیه به انزووا گفت که ماشینت کلاج تراکتور داره، بیا با هم درستش کنیم. انزو فراری که آدم بسیار مغروری بود بهش برخورد. فروچیه گفت تو شاید بتونی تراکتور بسازی و زمین رو شخم بزنی، اما هیچ وقت یاد نمیگیری چطور با یه فراری رانندگی کنی. وقت من رو با این اراجیف نگیر. فروچیه بدون اینکه داد و بیداد کنه از دفتر اومد بیرون. اون فقط یه جمله زیر لب گفت من بهت نشون میدم ماشین واقعی یعنی چی. فروچیه میدونست که خودش به تنهایی نمیتونه ماشین بسازه. اون موقع یه اتفاق عجیب توی دفتر فراری افتاد. انزو فراری با کل تیم فنی دعوا شد و 5 تا از بهترین مهندساش رو اخراج کرد و فروچیه معطل نکرد. اون با یه چک سفید امضا رفت سراغ طراح موتورهای فراری. ایشون به طراح گفت که هر چقدر فراری بهت میداد من 2 برابرش رو بهت میدم، فقط یه موتور 12 سیلندر برام بساز که فراری رو از زمین محو کنه. اونا یه کارخونه مدرن توی منطقه صنعتی ساختن، جایی که خود فروچیو خودش بالای سر هر پیچ و مهره و قطعه‌ای میایستاد و نظارت میکرد. سال 1963 در نمایشگاه خودرو شهر تورین دنیا شوکه شد. لامبورگینی از مدل 350 جی تی رونمایی کرد. این ماشین مثل فراری خشک و بدقلق نبود. کلاجش مثل پنبه نرم بود. کابینش مثل یه هتل لوکس بود و موتور 12 سیلندرش جوری کار میکرد که انگار هیچ قطعه محرکی توش نیست. فروچیه ثابت کرد که اگه تخصص فنی رو با احترام
به تقاضای مشتری ترکیب کنی میتونی استاندارد دنیا رو عوض کنی. اون آرم کارخونه‌اش رو گاو خشمگین گذاشت چون خودش متولد ماه اردیبهشت بود و میخواست به فراری نشون بده که این گاو اسب سرکش رو شاخ میزنه. لامبورگینی امروز یکی از لوکس ترین برندهای دنیاست، اما یادمون نره که ریشش توی یک کارگاه تعمیرات تراکتور و یک کلاج خراب بود و ما درس بزرگی از فروچیه میگیریم. به نظر من این که اجازه ندیم هر آدمی برای توانایی‌های ما سقف تعیین کنه. گاهی اوقات یه توهین بزرگ از دوست یا اعضای خانواده بهترین سوخت برای رسیدن به قله موفقیت. حالا از شما میپرسم، تا حالا کسی بهتون گفته شما در آینده هیچی نمیشی و تو اون لحظه واکنشتون چی بود؟ برام کامنت کنید، چون من همه نظراتتون رو میخونم و طبق نظرات ارزشمندتون داستان واقعی بعدی رو براتون میسازم. و یادمون نره نور بر تاریکی پیروزه.